سرخط مهمترین خبرها: مقامات به دعوت تیره‌ماهی جوانان به ارتش آمادگی می‌گیرند. بازداشت 24 افغانستانی در جزیره ارالپیغمبر و مارشیروفکه دانشجویان برای گشودن میدان استقلالیت. درود بیننده عزیز، خوش آمدید به برنامه نویدی بامدادی. امروز 24 آگوست است. برنامه را از یک خبری مهم آغاز میکنیم. امروز مجلس نمایندگان پلاتای پایانی پارلمانی تاجیکستان پیشنهاد رئیس جمهور درباره برکناری معاونان رئیس بانک ملی را بررسی میکند. مجلس نمایندگان بعد رخصتی وکیلان عادتاً جلسه های خود را از 1 اکتبر شروع میکند، ولی رئیس جمهور امام علی رحمان با صدور یک فرمان روز 24 آگوست وکیلان را به جلسه دعوت کرد. خبرنگاران را به این جلسه دعوت نکردند. در فرمان پرزیدنت آمده است در جلسه امروز دو مسئله بررسی خواهد شد. یکم تصدیق فرمان پرزیدنت درباره برکناری معاونان رئیس بانک ملی از جمله جمال‌الدین نورعلیف و جایگزین او تعیین نمودن فردوس طالبزاده بررسی می شود. جمال‌الدین نورعلیف داماد پرزیدنت روز 10 ایون امسال از مقامش برکنار شد. سبب برکناری را گذاشتن به کار دیگر گفتند، اما با گذشت بیش از 2 ماه منصب نوی او را معرفی نکردند. برکناری و دیگر وظیفه نگرفتن جمال‌الدین نورعلیف سر و صداهای را اطراف نام او به میان آورده است. مسئله دوم که قرار است مجلس نمایندگان در جلسه ویژه بررسی کند، انتخاب و بازخواند رئیسان کمیته ها و وارد نمودن تغییرات به هیئت کمیته های مجلس نمایندگان است. در ماه‌های اخیر چند وکیل مجلس نمایندگان به منصب‌های دولتی تعیین شدند و از روی قانون وکالت آنها در پارلمان قطع می‌شود. مقامات می‌گویند آمادگی به دعوت تیره‌ماهی جوانان به ارتش آغاز شده است. در چندین ناحیه‌ها به خصوص ناحیه‌هایی که سال گذشته در اجرای نقشه دعوت مشکل داشتند جلسه ستاد برگزار شده است. دفتر مطبوعاتی رئیس شهر استرابشن میگوید ادهم مامورزاده رئیس این شهر از مسئولین طلب کرده است که برای سری وقت و با صفت اجرا کردن نقشه دعوت نوعسکران تمام چاره‌های ضروری را راه اندازی نمایند. مقامات ناحیه مسجد و دیگر ناحیه‌ها هم با پخش خبرنامه‌های علاهیده گفتند آمادگی به دعوت تیره‌ماهی را آغاز کردند. دعوت تیره‌ماهی جوانان به ارتش از 1 اکتبر تا آخر نوامبر برگزار می شود، اما سالهای اخیر به خصوص بعد از قبول قانون نوی دعوت جلب جوانان به ارتش یکی از مسائل داغ در جامعه شده است. سالهای اخیر ده‌ها نواره به شبکه‌های اجتماعی راه یافت که به گفته مؤلفان ابله و یا سرباز شکار است. مقامات جای داشتن ابله را رد می‌کنند. مشکل دیگری دعوت که 1 سال اخیر به میان آمده است به ارتش بردن دانشجویان است. در حدود جزیره ارالپیغمبر ولایت سرخاندریای ازبکستان روز 21 آگوست گروه از شهروندان افغانستان بازداشت شدند. این شهروندان مرز دولتی ازبکستان را غیر قانونی عبور کرده پیش از بازداشت به مرزبانان مقابلیت نشان دادند. در این باره مقامات مرزبانی ازبکستان خبر دادند. در نتیجه عملیات همه مرزشکنان عبارت از 24 کس بازداشت شدند. آمده است در خبر مقامات مرزبانی ازبکستان. شهروندان افغانستان در بازپرسی ها گفتند که برای جمع آوری ریشه شیرین بیه به جزیره ارالپیغمبر آمدند. ده‌ها دانشجوی تاجیک این روزها برای گشوده شوی میدان استقلالیت در دوشنبه آماده می شوند. به گفته دانشجویان از صبح بروقت به باغ نوبنیاد میدان استقلالیت آمده مشق می کنند. این آمادگی ها بعضا تا پاس از شب هم ادامه می کند. مقامات درباره این آمادگی ها و هم افتتاح باغ استقلالیت رسما خبر ندادند، اما خبرگزاری از پلوس نوشته است مجمع میدان استقلالیت به مناسبت 31 سالگی استقلالیت تاجیکستان روز 8 سپتامبر افتتاح می شود. به نوشته خبرگزاری بعد افتتاح در مجمع میدان استقلالیت برنامه کنسرتی برگزار می شود. این مجموعه در میدان 29 هکتار بنیاد شده یکی از باغ‌های کلان در دوشنبه به حساب می رود. مبلغ بنیاد آن اعلان نشده است، اما گفته می شود برای ساختن میدان استقلالیت 10 میلیون سوم مصرف شده است. منتقدان میگویند در چنین شرایط ساختن چنین باغ‌ها برای تاجیکستان که اهالیش در مقیاس سابق شوروی فقیرترین است ضرورت ندارد.
وزارت کارهای خارجه قزاقستان سفیر اوکراین پتر وروبلفسکی را به وزارت احضار و در رابطه به حرف‌هایش نسبت جنگ روسیه اعتراض بیان کرد. وزارت در خبری که روز 23 آگوست نشر کرد گفته است جانب قزاقستان موقعش را در رابطه با نامقبول و بیجا بودن چنین حرفها از سوی سفیر کشور خارجه بیان کرد. چنین رفتار نباید به مناسبت دوستانه کشورها خلل ایجاد کند. آمده است در خبری وزارت کارهای خارجه قزاقستان. سفیر اوکراین در قزاقستان روز 21 آگوست در مصاحبه با بلاگری محلی درباره جنگ روسیه در اوکراین گفت تلاش میکنیم هرچی بیشتر قتل کنیم. ما هرچی بیشتر روسها را قتل کنیم فرزندان ما کمتر قتل خواهند شد. این پارچه نواری سفیر در رسانه‌های روسیه نشان داده شد. آن را سخنگوی وزارت کارهای خارجه روسیه ماریا زاخارova هم در صفحه‌اش در تلگرام نشر کرد. سفیر اوکراین این اظهاراتش را تاکنون شرح نداده است. ولادیمیر پوتین پرزیدنت روسیه همتای ترکش رجب اردوغان را به سمیت سازمان همکاری‌های شانگهای دعوت کرد. این سمیت روزهای 15-16 سپتامبر در شهر سمرقند ازبکستان برگزار می شود. پوتین همچنین پرزیدنت سوریه بشار اسد را هم به سمیت دعوت کرده است. خبرگزاری تسنیم با تکیه به منابع خود می نویسد اردوغان و اسد ممکن است در ازبکستان ملاقات دوجانبه انجام دهند. به زودی هیئتی از دیپلمات‌های سابقه دار ترکیه به سوریه سفر و با اسد ملاقات می کنند. در 10 سال اخیر این نخستین پرواز از ترکیه به سوریه خواهد بود. دیپلمات‌های سابقه دار بررسی برقراری مناسبت‌های دو کشور، مبارزه مشترک ضد تروریسم در شمال سوریه و بازگردانی گریزه‌ها را در دستور کار دارند. به نوشته تسنیم اگر ملاقات دیپلمات‌ها مثبت انجام شود پس ملاقات پرزیدنت‌های ترکیه و سوریه در سمرقند دایر خواهد شد. رهبران ترکیه و سوریه از سال 2011 تا این زمان گفتگو نکردند. بخش یک روز تاریخ را همکارم خرامان بقازاده تقدیمتان می کند که مهمترین تحولات تاریخی در روز 24 آگوست را فرا می گیرد. 24 августи соли 1992 дар душанбе прокурори генералӣ Нуруллоҳ Ҳувайдуллоев ба қатл расид. ӯро як ҳомии оштинопазири қонун меномиданд ки ба касбаш хиёнат накард ва дар натиҷа ҳадафи тирборони ҳамлагарон қарор гирифт. аммо мунтақидонаш ӯро ба сиёсатзада кардани адлия гунаҳгор мекарданд. куштори Ҳувайдуллоев дар оғози ҷанги дохилии Тоҷикистон як амали террористӣ ва фармоишгаронашро намояндагони мухолифон номиданд. солҳои баъди қатлҳои сиёсӣ дар кишвар авҷ гирифт. 24 августи соли 2016 роҳи оҳани душанбе қурғонтепа кӯлоб ба истифода дода шуд. президент Эмомалӣ Раҳмон ки ҳамроҳ бо шоирони номдор Муъмин Қаноату Бозор Собир ва дигарҳо ба роҳ баромад, ин роҳро тарҳи муҳими даврони истиқлолият номид. тӯли роҳ 119 километр мебошад. дертар гуфта шуд баъзе бахшҳои роҳ вайрон шуданд. 24 августи соли 1929 нависандаи саршиноси тоҷик Пулод Толис таваллуд шудааст. нависандае ки Садриддин Айнӣ ба қалами ӯ баҳои баланд додааст. 32 сол умр дид, вале асарҳои ӯ, қиссаҳои тобистон, ҷавонӣ, афсонаи мурчаякаш то имрӯз нашр мешаванд. осори ӯ ба рушди насри тоҷик таъсири амиқ доштааст. соли 1961 ӯ дар заминаи як шикасти равонӣ худкушӣ кард. сарнавишти Толисро яке аз фоҷиаҳои адабиёти шӯравии тоҷик меноманд. قرب روبل روسیه و هم دلار آمریکایی شبانه روز گذشته تقریباً بی تغییر بود. صبح امروز در بانک‌های تجارتی تاجیکستان 1000 روبل روسیه به 167 سوم برابر است. 100 دلار آمریکایی باشد تا 1010 سوم عوض می شود. قرب رسمی بانک ملی تاجیکستان برای امروز 24 آگوست چنین است. با پایان برنامه نویدی بامداده رسیدیم. تشکر که با ما هستید.